مثلا اینجاست که ما فکر میکنیم ایده فقط 4 تا دیاگرامه که دیگه ایده تمام میشه. ایده تو کل کار پخش میشه. یعنی ببین، ایده خوب تو همه چیز مشخصه. یعنی یک ایده خوب یک مدل سازی خیلی خوبی داره حتما. وقتی از مدل میخوای سکشن بزنی، سکشن پرسپکتیو بزنی، چون ایده‌ات خوبه یک سکشن فوق‌العاده خواهی داشت. چون مدل سازی تو درست انجام دادی، یه چیز پیچیده عجیب غریب خیلی قشنگی خواهی داشت. این یه حسیه که به مخاطبت اون اعتماده رو میده، که اون اطمینانه رو میده که طرف که میخواد بیاد تو دانشگاه مکگیل با رتبه زیر 30 درس بخونه، از پس حجم درس و نمیدونم چیا درس برمیاد، اونو میخواد از تو، اونو باید ببینه. وگرنه اینجا همه میدونن که دانشجویی که 3 سال 4 سال لیسانس خونده بلد پلان بکشه. مگه غیر اینه؟ هممون بلدیم پلان بکشیم، هم بلدیم چطوری با اتوکد کار کنیم، پلانمون رو بکشیم، در رو بذاریم. اینا یه چیزای روتینه دیگه، از اینا باید رد بشیم. یه ذره با پایان نامت شروع کنیم، چون که دیدم که تازه دفاع کردی و حالا مثلا با بچه‌هایی که ما صحبت کردیم معمولاً آخر دوره تحصیلشونه ولی کسی دفاع نکرده. و یه سوالی که دارم اینه که تو توی ایران ارشد خونده بودی یا همون کارشناسی و وقتی تموم شد واسه ارشد اقدام کردی؟ آره، من ایران که بودم ترم 8 بودم که دیگه شروع کردم مثلا ریز نمرات و اینا رو جمع کردن. اون زمان اینجوری گرونم نبود، مثلا با 12-13 تومن جمع میشد که من یه ذرهشو پرداخت کردم. تا اونجایی که خونده بودم ریز نمراتم اینا رو آزاد کردم. ترم 8 بودم، همه کارامو پورتفولیومو یه بار بستم، اونجا اقدام کردم. یعنی هنوز تمام نکرده بودم درسمو. پذیرشم رو گرفتم از آمریکا، ولی منتظر موندم برای سال بعد، چون جای زیادی اقدام نکرده بودم. سال بعدش که اقدام کردم دیگه بلافاصله پا شدم اومدم. به خاطر همین ارشد نخوندم اصلا من تو ایران. کنکور و اینا هم ندادم. بعد دیگه اومدم اینجا خوندم مستر توی دانشگاه ما. اون پروگرامی که من دارم میخونم، یعنی داشتم میخونم، 2 ساله بود، ولی من به خاطر یه ترم مرخصی که داشتم یکم واحدم جابجا شد و اینا، برای من 3 سال طول کشید. اتفاقا خیلی راضی بودم از این بابت. ولی خب همین 3 سالی که درس خوندم هفته پیش بود که تمام شد و من دفاع کردم. خیلی دفاعهامون یعنی مثل ایران نبود، یعنی اونجوری که مثلا پذیرایی باشه خیلی فرمال باشه و اینا. یک پرزنتیشنی از چیز بود، پروژه بود که خب من به خاطر بک‌گراندی که از ایران دارم، یعنی مثلا دیده بودم دفاع دوستام و اینا، برای من خیلی جدی بود و خیلی استرس داشتم. ولی اینو بعد از دفاع متوجه شدم. یعنی بچه‌ها همکلاسیام جوری بودن که خیلی راحت، انگار خیلی یه پرزنتیشن کلاسی ساده است، خیلی قشنگ برگزار کردم. ولی خب استرس من خیلی زیاد بود. چند تا داور بود، با استاد راهنمای خودم نشستم، پروژه رو گوش دادن. هر پروژه حدود 45 دقیقه وقت داشت. منم 15 دقیقه رو پرزنت کردم، بعدش سوال پرسیدن جواب دادم. در کل خوب پیش رفت. گرایشی که میخونی چیه؟ همون پروگرام MR کو میخونم که حالا بیشتر مثلا همون معماری میشه گفت دیگه. ولی خب یعنی اسم پروگرام اینه، ولی کاری که من انجام دادم توی سال آخرم بیشتر راجب چیزی بود که ریاضیاتی بود که من از لیسانسم آورده بودم با خودم. یعنی تو پورتفولیوم راجبش صحبت کردم و اینا، راجب مودولاریته و ریاضیات کاربردی چیز بود، معماری بود. آخه میدونی مثلا پروگرام MR که اینجا 1 سال تو کلاس داری و اینا، یعنی هر ترم مثلا 15 واحد برمیداری، کلاس ها رو میگذرونی. سال آخر به جای استودیو کلاسای دیگه یه پروژه سلف دیرکتد داری که همون پروژه مسترته یا همون تز میگن بهش، که دیگه 1 سال آخر ارشد رو کامل رو اون وقت میذاری و شروع میکنی مثلا کار کردن. اون ریسرچات رو ممکن از تابستون شروع بکنی. ولی خب گفتم مثلا من کاری که من خیلی ریسرچ نکردم. من دوست داشتم دیزاین بیس بره جلو.
ریسرچ آنچنان زیادی نداشتم. بعضی از بچه‌ها بودن که بوکلت و اینا دادن آخر سر، یا مثلا کلا طراحی نداشتن، مثلا فقط تحقیقات بود. ولی خب برای من طراحی بیس بود، چون من میخواستم این کار بکنم و چون من تو آینده پلنم اینه که احتمالاً برای لندسکیپ هاروارد اقدام بکنم. به خاطر همین دوست داشتم که یه چیزی از لندسکیپ هم داشته باشم توی کارم. میشه گفت که گرایش من لندسکیپ بوده و طراحی مدولار، مثلا اینو میشه گفت. یه ذره راجع به درساتون و اینا صحبت میکنی که توی ام که چیا میخونید؟ ببین ما ترم یک یه دونه طرح داشتیم، استودیو داشتیم که خودش ببین استودیوی ما خیلی خیلی جالب بود. ترم یکی خودش 3 بخش بود، شامل سازه بود، مباحث انرژی بود و هندسه بود. خیلی خیلی چیزای جدید و جذاب یاد گرفتم، مخصوصا تو بخش هندسه و چیزش انرژیش، چون من هیچ وقت درگیر انرژی نبودم. البته پروگرام مکی خیلی مثلا این پروگرامی که من بودم مثلا خیلی چیزای دیپ مثلا تخصصی بریم سمت انرژی و اینجوری نبود دیگه. از هر کدوم اون چیزایی که لازم داشتیم و بهمون میدادن. استادیومون بود. ببین یه سری کورس ها هستن که خودشون بهمون میگن میتونید انتخاب کنید، موضوع دارن همون اول. یه سری کورس ها هم هستن که تحت عنوان مثلا selected topic که موضوع مشخص نیست و ما فقط میدونیم که اسم درس اینه، حالا باید بریم جلسه اول رو بریم سر کلاس ببینیم استاد میخواد راجبش چی صحبت بکنه. من مثلا یکی از کورسایی که اینجوری برداشته بودم چیز بود، راجب موزه ها بود و راجب استعمارگری و اینا بود. یعنی نمیدونستم اینجوریه، من مجبور بودم اونو بردارم. بعد حالا جلسه اول که رفتم دیدم که استادش داره راجب استعمارگری نه به اون معنی که ما میدونیم، بیشتر مربوط به معماری و فضاهای معماری، اونا رو بررسی کردیم. من یه کورس داشتم که اینجا راجع به تاریخ کانادا بود، تاریخ معماری چیز مسکونی توی کانادا. بعد خود مونترال رو یه تور مونترال گردی بود که تحت عنوان یک کورس بود، میرفتیم جاهای مختلف مونترال رو میدیدیم، اونو برداشته بودم. یکی از کورسایی که من نداشتم ولی میدونم که وجود داشت، خیلی جذاب بود، سینما و معماری بود که خیلی بچه ها مثلا پروژه های نهاییشون خیلی جذاب از آب در اومد. و یکی از کورسای دیگه فمینیسم در معماری بود که من خیلی یاد گرفتم ازش، خیلی چیز جذابی بود، قبلا اصلا باهاش سر و کار نداشتم. اینا رو داشتیم، هر ترم همون استودیو رو داشتیم و ترم آخرم که یه دونه کورس اجباری داشتیم تحت عنوان پروفشنال پرکتیس که بهمون یاد میدادن، یک کورس بسیار عالی که بهمون یاد میدادن که اگر میخوایم آفیس خودمون رو داشته باشیم چیکارا باید بکنیم، چه جوریه مثلا کانترکت نوشتن چطوریه، با کی باید سر کله بزنیم، با مشتری چطوری صحبت کنیم، یه همچین چیزایی. ولی بقیه‌اش دیگه اختیاری بود و بستگی داشت مثلا به اینکه مثلا کدوم طرفی میخوای حرکت کنی. بعد توی مکگیل فقط همین پروگرام هست؟ اون زمان که من اقدام میکردم آره فقط همین پروگرام بود، ولی الان فکر کنم یکی اضافه کردن. ببین مستر ما پروفشنال ام آر که خب و 2 سال است. الان فکر کنم این چیزی که اضافه کردن 1.5 سال است و MSCه و بیشتر مثلا تز بیس فکر کنم. ولی مثلا اینو من رفتم با پروگرام کوردینیتور دانشگاه صحبت کردم، بچه هم پرسیده بودن، گفتن که مثلا ببین اینجا لیسانس 3 سال است خب، و وقتی تو با یک لیسانس 4 ساله از یه جای دیگه میخوای بیا اینجا اقدام بکنی، براشون سواله که چرا 4 سال خوندی و فکر میکنن که خب تو دیگه هر چیزی که لازم داشتی یعنی برای پروفشنال بودن کارت تو قبلا تو اون 4 ساله گذروندی، پس دیگه الیجیبل نیستی برای پروگرامه. خب که من امسال چند تا از بچه‌هام متاسفانه سر همین قضیه رد شدن، SOP درست ننوشته بودن. ولی میگن که کسی که ایران مثلا ارشد خونده یک بار
میخواد دوباره بیاد ارشد بخونه، یا مثلا به جای 4 سال دیگه 5 سال طول داده مثلا لیسانسش رو، اون بهتره بیاد MSc بخونه. فاند بهتری داره فکر میکنم، به خاطر اینکه MSc و البته من تو جزئیاتش نیستم. باید از سایت خود مکگیل مثلا خونده بشه، ببینیم مثلا استاد میخوان یا نمیخوان و اینا، ولی احتمالا فاند بیشتری داره، تو مدت زمانش کمتره و دیزاینش باز کمتر از پروگرام ما. فکر کنم این دوتا یکی هم که چیز داره دیگه، شهری و طراحی شهری و اینجور چیزا داره که من در جریانش نیستم. الان که درس تموم شده، چون یه سوالی که خیلی از بچه‌ها دارن اینه که بعد از اینکه درسمون تموم شد، خب حالا الان باید چیکار کنیم؟ بریم دنبال کار بگردیم یا مثلا بریم دکترا بخونیم؟ فکر میکنم یه بازه زمانی دارید واسه اینکه دنبال کار بگردین. حالا من نمیدونم برنامه تو چیه، میخوای تحصیل رو ادامه بدی؟ من کلا درس و دانشگاه خیلی دوست دارم راستش، خب ولی خب مهاجرت یه جوریه که بعضی وقتا نمیشه دیگه، یعنی باید مثلا بیشتر سعی کنی که اون مسیر مهاجرتی تو حفظ کنی، درست جلو بری. خیلی دوست دارم که چیز بخونم، گفتم به لندسکیپ، مستر لندسکیپ بخونم و یاد بگیرم که چطوریه. اصلا آدم دکترا نیستم، شاید اگر مجبور بشم دیگه مجبور شدم و خوندم، نمیدونم. ولی ببین اینجا تو 2 سال پروگرامت رو که میگذرونی، خب حالا میتونه تا 3 سالم طول بکشه مثل من. بعد این تو اقدام میکنی برای یک ویزای کاری که معمولا تا 3 سال میدن بهت، مگه اینکه مثلا پرونده‌تو درست نبسته باشی یا یه سری خطا و اینجور چیزا داشته باشی، ولی معمولا تا 3 سال ویزای کار بهت میدن که توی این 3 سال تو باید شروع کنی کار پیدا بکنی. 2 سال باید سابقه کار کانادایی داشته باشی که من مسیر نظام مهندسی اینجا رو دارم بهت میگم. بعد اینکه 2 سال سابقه کار کانادایی رو داشتی میتونی اقدام بکنی برای اینکه واقعا معمار بشی، چون میدونی که اینجا آرکیتکت گفتن، من نمیتونم بگم که من یک آرکیتکتم چون که ایلیگاله و پیگرد قانونی داره جدی، و باید حتما اون تایتل آرکیتکتی اونو بهم بدن که من بتونم این کارو بکنم. برای اونم من باید 2 سال سابقه داشته باشم، امتحانشو بدم و اینا تا بتونم آرکیتکت بشم. این مسیر کاریه اینجا. برای ویزای مهاجرتی هم تو مثلا باید اینجا 1 سال کار کنی که بتونی اقدام کنی برای پرمننت رزیدنسی، یعنی این دوتا اینجوری اوورلپ دارن با هم دیگه. برنامه من الان اون ویزای 3 سالمو دارم، یعنی برای کار، و کارم هم چون همین امسال، یعنی وقت اپلای کردم برای کار و دنبال کار گشتن حدود مارچه. اینجا اینجوریه، یعنی اونایی که میخوان تابستون شروع کنن، شرکت ها اینا از همون مارچ و فوریه و اینا دارن دنبال نیروی کار میگردن. من امسال همین موقع اقدام کردم، یعنی دوربر مارچ بود و من آفرم رو گرفتم و 2-3 هفته دیگه من کارم شروع میشه. یعنی من مسیر کاریم که از قبلش استارت خورده بود، من میرم سر کار. یه اینترنشیپه که حالا مثلا میشه اولین تجربه کانادایی من، ببینیم که حالا مثلا بعدش چی میشه. یعنی از موقعی که وارد کانادا میشی 3 سال فرصت داری که هم درست تموم بشه هم کارتو پیدا کنی؟ درست که احتمالاً 2 یا 3 سال خودش طول میکشه. بعد اون اقدام میکنی برای ویزا، اون ویزا خودش 3 ساله، یعنی بعد درست 3 سال وقت داری ماکسیموم. به بعضی 3 ساله نمیدن، به بعضی 1 ساله میدن، ولی مثلا بعد درست حالا 1 تا 3 سال تایم داری که دنبال کار بگردی و دیگه جاباتو محکم کنی. من فکر کردم بازه زمانیش کمتره، مثلا 6 ماه. نه. یه سری قوانین داره ها. من دیگه چون به عنوان دانشجوی اینترنشنال من باید حتما فول تایم می بودم و اکتیو بودم توی درس و اینا، چون اونا رعایت کرده بودم که من اون 3 ساله ها رو گرفتم. قانون جدیدش رو فقط میدونم که آیلتس میخوان دیگه. برای من سختش اونجا بود که من چون با تافل اومده بودم، اصلا آیلتس نداده بودم، مجبور بودم که مثلا برای آیلتس آماده بشم. حالا یه ذره صحبت کنیم راجع به اینکه اصلا چه جوری اپلای کردی واسه مکگیل و حالا دانشگاه‌های دیگه. یه ذره میخوام از پروسش بگی، حالا چون گفتی که یه دانشگاهی هم اکسپت شده بودی ولی خودت نرفتی. اون فاصله‌ای که مثلا فکر میکنم 1 سال یا 6 ماه بوده واسه اینکه دوباره بخوای اپلای کنی و اینا، چه کارهای جدیدی انجام دادی که
به نظر خودت بهتر بوده؟ ببین 4 سال اینا پیش بود دیگه، شاید هم بیشتر، نمیدونم. من که ترم 8 بودم، من اون زمان اصلا تو باغ مثلا پورتفولیو اینا نبودم واقعا. اون زمانم مثلا برنامه‌م این نبود که وکیل بگیرم، به خاطر همین دیگه میخواستم که خودم برنامه‌ریزی کنم، یاد بگیرم، همه کارم خودم انجام بدم، کسی نبود منو راهنمایی بکنه. و پورتفولیو، ببین من ترم 8 که بستم، اولا که مدارکم ناقص بود، یعنی مثلا ریز نمرات ترم آخرمو نداشتم، مدرکمو نداشتم. پورتفولیویی که بسته بودم الان که دارم تو این لول نگاه میکنم، یک پورتفولیو بسیار داغون بود، افتضاح. یعنی باورت نمیشه یکی میتونه اونجوری پورتفولیو ببنده. ولی با همون پورتفولیو من از آمریکا 2 تا پذیرش گرفتم و فاندشون پارشال بود. من دلم نمیخواست که با فاند پارشال مثلا برم یه دانشگاه، حالا مثلا رنکی که من دلم میخواست نبود دیگه، جزو رنکای مثلا متوسط به حساب میومد، 150 به بالا، 100 حدود 200 اینا بود. بعد به خاطر همین گفتم که حالا من که مثلا درسم کامل تمام نشد و اینا، بذار 1 سال دیگه هم صبر کنم. اونم که میتونستم دیفر کنم، دیفرش کردم، همه چیو رو به راه کردم. سال بعد با یک پورتفولیو قوی تر، پورتفولیوم خیلی خوب بود، اصلا پورتفولیوم بود که مثلا 2-3 تا پذیرش خیلی تاپی که داشتم. اون پورتفولیوم به خاطر موضوعاتی که، چون من دیگه درگیر شده بودم با مسائل پورتفولیو، نمونه کار بچه‌ها رو دیده بودم، کلی چیز دیده بودم که خیلی چیزای روتین عادی همیشگی تو همه پورتفولیو هست. من اگه بیام یه چیز دیگه ای اضافه کنم که یه ذره جدید باشه، خب چشمگیره دیگه، خب چرا این کارو نکنم. اونو روش کار کردم. همون بحث ریاضیات کاربردی در معماری بود، اونو اضافه کردم به پورتفولیوم. رو اسوپیم خیلی کار کردم، خیلی قشنگ شد اسوپیم. یعنی فکر میکنم با 3-4 نفر با هر کدوم 2-3 بار صحبت کردم. امتحان زبان مجدد دادم، نمرم کم بود، 86 تافل بودم، رسوندم به 94 تافل و دوباره اقدام کردم. یه ذره جاهای بیشتری هم اقدام کردم. مکگیلم آخرین جایی بود که به من جواب داد. من داشتم وقت سفارت آمریکا میگرفتم که برم آمریکا، یعنی یه هفته فقط با پروازم فاصله داشتن، اینجوری بودم. داشتم میرفتم دبی که مکگیل جواب داد دیگه، همه رو کنسل کرد و گرفتم دیگه. اونجا هم گرفتم. من مقاله نداشتم صبا، اینا رو میگم چون خیلی سوال میپرسن ازم. برای ارشد هیچکی از شما انتظار مقاله نداره برای پروگرام ام آرک. همه اینجا 3 سال بچه‌ها درس میخونن لیسانسو، هیچ مقاله ندارن. چیزای بلدن بنویسن ولی مقاله ندارن، پابلیکیشن ندارن. بلدن که مثلا چطوری، به خاطر اینکه زبانشون خوبه، به خاطر اینکه نیتیون و به خاطر اینکه اکثرا توی کورسای اینجا چیزی که با ایران فرق داره، خیلی مینویسن. یعنی قشنگ همه چیز مرتب به عنوان یک پیپر کلاسی تحویل استاد میدن. و حالا من رایتینگ سامپل و اینا هم که داشتم، اینا رو انجام دادم، فرستادم برای مکگیل. اونو هم پروسه خیلی طولانی بود، میگم آخر از همه دانشگاه دیگه مثلا بهم جواب دادن و بهم گفتن که مسئله کورس دیسکریپشن داشتن. یعنی اصلا به من گفتن که تو باید به ما کورس دیسکریپشن بدی، که من ازشون 3 روز وقت خواستم تا اونو براشون آماده کنم، همون توضیح درس و توضیح سرفصل یه همچین چیزی بود دیگه، که من هر جا رو گشتم تو سایت ایرانی و اینا نبود اصلا. مثلا یه دونه وزارت علوم یه چیزی گذاشته بود برای این سال پیش بود، اصلا برای ما نبود. بعد دیگه من همه اونا رو گشتم پیدا کردم، با 1000 مصیبت تو 3 روز نخوابیدم جمعش کردم، چون فهمیدم که اینا انگار خوششون اومده الان لنگ یه چیزی هم دیگه، نباید از دستش بدم. میخواستم ببینن که آیا کورسای ما مثلا به هم دیگه میخوره یا نه. و دیگه من اون رو انجام دادم، براشون فرستادم و همین گرفتم پذیرش رو.
قبل از اینکه بخوای باشون صحبت کنی، یعنی با مثلا استاد رو پیدا کرده بودی، با اونا صحبت کردی، مستقیم فرستادی به دانشگاه؟ همین دیگه میگم، چون مثلا کسی هم نبود، مثلا خودم هم اون راهو نرفته بودم، تاریک بود برام، هی از این ور اون ور اینستا اون آدمای دیگه با آدما که صحبت کردم، تو باید حتما استاد پیدا کنی، بدون استاد نمیشه، مقاله نداشته باشی نمیشه، اینجوریه اونجوریه دیگه. منم اینا به گوشم خورده بود که من شروع کرده بودم به استادای کانادا، تو کانادا فقط استادا رو بهشون ایمیل داده بودم، یا جواب ندادن بهم کلا هیچ جا، یعنی نه فقط مکیل، جاهای دانشگاه های دیگه، یا بهم کلا جواب ندادن، یا هم جوابشون این بود که ما اصلا مسئول این کار نیستیم، شما پروگرامی که میخوای اقدام کنی کامیتی بیسته و شما باید با خود دانشگاه جلو ببری. اگر دکترایی یا اگر مثلا باورم نمیشه، یا اگر مثلا MSc پروگرامت نیاز به استاد داری، الان که مارک میخوای اقدام کنی اصلا نیاز به استاد نداری. و نه، من اصلا دیگه با تو مکیلم که دیگه اصلا با هیچ کی صحبت نکرده بودم. دیدم که جواب نمیدن دیگه، وقتمو تلف نکردم واقعا. بعدن هم که وارد مکیل شدم با استاد صحبت کردم دیگه، مستقیما فهمیدم که اصلا لازم نبوده که این کارو بکنم. راجع به پورتفولیوت، حالا گفتی که خودت اون سال آخری که یعنی دفعه دومی که میخواستی اپلای کنی یه پورتفولیوی خیلی خوب دادی. هاو تو پورتفولیو رو بعد از اونجا دیگه مثلا شروع کردی یا نه؟ چون من میخوام بچه‌ها بدونن، چون خیلی مسئله است براشون که ما چجوری یه پورتفولیوی خوب ببندیم. یا درسته مثلا نمونه‌های خیلی زیادی هست، ولی اینکه حالا چی بذاری توش، با چه جزئیاتی بذاری، چند تا بذاری و اینا، یه چیزاییه که فکر میکنم گنگ باشه برای بچه ها، و اینکه یه جایی باشه که بتونه کمکشون کنه خیلی خوبه. من این کار پورتفولیو رو همون ترم 8 که بودم اولین بار پورتفولیو خودم رو بستم. بعد من چون از لحاظ طراحی کارم خوب بود تو دانشگاه، یکی از استادام همزمان از من کمک خواست برای انجام یه کار گرافیکی، یه ذرم اونجا دستمو چیز کردم، قوی تر کردم برای بستن پورتفولیو. و بعدش یه مشتری گرفتم، با یه نفر تونستم صحبت کنم و براش پورتفولیو بستم که ایشون هم الان تو آمریکا دارن درس میخونن و خیلی خبر خوبی بود که این چیزا افتاد. ولی خب مثلا بالاخره اون پروگرس من که توی کارم بودم میدونم که اون چی بود و الان چجوری بسته میشه. من از تقریبا بیشتر از 4 سال پیش شروع کردم پورتفولیو رو، یعنی تو کار پورتفولیو یه ذره عمیق تر شدن. اول فقط طراحی میکردم، ولی بعداً آموزش بهش اضافه کردم. الان یه سری دوره و اینا داریم که بچه‌ها میان و با هم دیگه پورتفولیو میبندیم، کاملا فوکس روی پورتفولیوه و نتایج خیلی خوبی گرفتم تا الان. سورس هایی که استفاده میکنم برای اینکه خودم مثلا فیت کنم که مثلا پورتفولیو چیه، آپدیت بمونم و اینا، نمونه پورتفولیویی که خود سایت های دانشگاه میذارن، من اونا رو خیلی نگاه میکنم به خاطر پروگرام، یعنی ارشدی که اینجا خوندم توی مکیل، اونم خیلی بهم توی دیده گرافیکی کمک کرد. یعنی میتونم بگم که این همه این مسیر کاری به قبل و بعد مکیل برای من تقسیم میشه. واقعا دیدم خیلی عوض شد نسبت به تمام مدارکی که مثلا ما انجام میدیم برای یه پروژه و میخوایم بذاریمش توی پورتفولیو. چیز خاصی نیست، چیز عجیب غریبی نیست. تاریک هست میدونم، ما معمولا نمیبندیم دیگه پورتفولیو تو ایران، یا مثلا بوکلت تحویل نمیدیم، خیلی کمه تمرینمون برای اینا، ولی چیز عجیب غریبی نیست. یعنی بچه هایی که زمانشو دارن و اینا، من به شدت تشویقش میکنم که خودشون ببندن کارشون. هیچ کی نمیتونه مثل خودتون ببنده پروژه هاتونو، چون شمایید که اونو طراحی کردید، شمایی که راجب اون فکر کردید، دیتیلشو میدونید، کسی دیگه واقعا نمیتونه. یه ذره زمان بر هست. من به نظرم میاد که 3-4 ماه زمان برای مثلا یه پورتفولیو با 4-5 تا پروژه باید بچه‌ها تایم بذارن براش. شاید مثلا تو 2 ماه اولیه میبندن ولی حتما باید به خودشون یه ماه فرصت بدن که دوباره برگردن و دوباره اصلاحش کنن، چون اصلا مایندست فرق میکنه. هی میرید جلو، مثلا پروژه رو یه جور دیگه میبینید، هی باید این آپدیت بشه.
و نهایتا پورتفولیو بسته بشه. یه سوالی که دارم اینه که برای یه پورتفولیوی خوب معمولا من حالا تصورم اینه که یه بالانسی باید باشه بین خوب بودن مدارکی که داری میدی و ارائه حالا گرافیکی و کلا گرافیک کار. ولی میخوام ببینم حالا تو با پورتفولیوهای مختلف کار کردی، معمولا خود پروژه است که خیلی خوب و بلده، یا تو مثلا یه سری مدارک خیلی معمولی هم بیاری با یه ارائه خوب میتونه پذیرش خوب بگیره؟ یعنی مثلا اون ایده خیلی بیشتر مهمه یا یه ترکیبی از این دوتا انگار؟ مثلا اینجاست که ما فکر میکنیم ایده فقط 4 تا دیاگرامه که دیگه ایده تمام میشه. ایده تو کل کار پخش میشه. یعنی ببین ایده خوب تو همه چیز مشخصه. یعنی یک ایده خوب یک مدل سازی خیلی خوبی داره حتما. وقتی از مدل میخوای سکشن بزنی، سکشن پرسپکتیو بزنی، چون ایده‌ات خوبه یک سکشن فوق‌العاده خواهی داشت. چون مدل سازی تو درست انجام دادی یه چیز پیچیده عجیب غریب خیلی قشنگی خواهی داشت. و ایده اینجوریه. یعنی بچه‌ها چون اینو جدا میکنن از خود پروژه، فکر میکنن ایده اینه که ما یه حیاط مرکزی قشنگ داشته باشیم، این ایده ما از فلان جا اومده فلان، بعد دیگه بریم کار خودمون رو بکنیم. خب اینجا یه گپی اتفاق میفته که واقعا خیلی مشهوده تو پروژه ها. ببین من مثلا 4-5 سال تو این کارم. خب فکر کن استادی که تو اون دانشگاه نشسته میخواد بهت فاند بده دیگه، بهت پول میخواد بده، میخواد بهت پذیرش بده. اون کلی سال نشسته اونجا داره همون کارو میکنه. یعنی به محض اینکه به پروژه تو نگاه کنه میفهمه که مثلا چی قراره ببینه، این در چه سطحیه. من فکر میکنم که یک پورتفولیوی خوب شامل پروژه های خوبه که پروژه خوبم یعنی اینکه اون پروژه رو تو به نحو احسن، ببین خیلی ساده‌شو بهت بگم، باید نشون بدی که پشنت هستی راجع به کاری که داری انجام میدی. باید نشون بدی که علاقه‌مندی و میتونی ساعتها برای یک یه مدرک، یه دیاگرام معماری وقت بذاری. یه پسره هست توی یوتیوب خارجیه، داره یه سری پروژه و پورتفولیو بررسی میکنه، اسمش یادم نیست. اون میگه که اصلا به این دیاگرام نگاه میکنه آدم متوجه میشه که چقدر طرف علاقه داشته، چند روز وقت گذاشته، چقدر چش گذاشته برای اینکه این دیتیلا رو در بیاره و تو نمیدونی یه نقص کوچولو پیدا کنی توی کارش. خب اینه که این خیلی مهمه و در نهایت کلیت پورتفولیو تو باید یک حس رو منتقل بکنه. ببین خیلی از پورتفولیو خالی از یه حسن، خالی از اصلا هیچ حسی ندارن، یه چیز روتینن، انگار مثلا چند تا یکی مجبورشون کرده چند تا پلان بذارن، چند تا سکشن بذارن و دیگه تمام بشه بخیر. نه، پورتفولیوی من به شخصه خیلی انگار مثلا تحقیقاتی بود. یعنی تو الان پورتفولیوی منو ورق بزنی، از بس جدول و نمودار و اینجور چیزا دارم، انگار بخشی از یه تحقیق بزرگتره. اون حسه واقعا منتقل میشه. بعضی کاراشون خیلی گرافیکیه، یعنی دیاگرامای عجیب غریب دارن و اینا. من یه شاگردی داشتم موین که من کارشو خیلی دوست داشتم. اون مثلا اونو تکرار کرده بود، همین اپروچی که داشت برای پروژه هاش رو مثلا اومده بود گفته بود که من این پروژه رو با پلان مشخص میکنم، بعد میرم تصویرسازی براش ارائه میدم، تصویرسازی به شدت قشنگ و حرفه‌ای، ولی اونم یه حسی منتقل میکرد. من کلا هرچی پورتفولیو موفق دیدم اون حس رو منتقل میکنه، حسی که مثلا نشون میده طرف خیلی کار میکنه، طرف اصلا همین که طرف خرخونه، میدونی چی میگم، این یه حسیه که به مخاطبت اون اعتماده رو میده، که اون اطمینانه رو میده که طرف که میخواد بیاد تو دانشگاه مکگیل با رتبه زیر 30 درس بخونه، از پس حجم درس و نمیدونم چیا درس برمیاد، اونو میخواد از تو، اونو باید ببینه. وگرنه اینجا همه میدونن که یه دانشجویی که 3 سال 4 سال لیسانس خونده بلد پلان بکشه. من که غیر اینه، هممون بلدیم پلان بکشیم، هم بلدیم چطوری با اتوکد کار کنیم، پلانمون رو بکشیم، در رو بذاریم. اینا یه چیزای روتینه دیگه، از اینا باید رد بشیم. خیلی وقت تمام شده، الان دنبال یه سری چیزای جدیدن، مخصوصا با این هوش مصنوعی که اومده دیگه. اصلا یه جور دیگه رفته روز به روز بچه‌ها دارن خیلی بیشتر تو پروژه هاشون ازش استفاده میکنن و خیلی زود بچه‌هایی که همچنان روتین دارن کار میکنن ناکاوت میشن، میرن بیرون.
دیگه نمیمونن تو بازی. واقعا این واقعیتی که داره اتفاق میفته. چند تا پروژه تو گذاشتی توی پورتفولیوت؟ پورتفولیویی که بر مکگیل فرستاده بودم فکر کنم 6 تا پروژه رو داشت اگر اشتباه نکنم. تعدادش زیاد بود. الان وقتی میبندم این همه نمیذارم. من مثلا برای کارم که اقدام کردم، کار پیدا کردم، تعداد پروژه کمتری داشت. ولی مهمتر از تعداد پروژه فکر میکنم تعداد صفحه است. نباید بیشتر از 30 صفحه باشه، چون که بعضی دیدم مثلا میان 60 صفحه میذارن. ببین پورتفولیو، مستر پورتفولیو که برای خودت بستی میخوای تو ایشوت بذاری مسئله نداره، ولی چیزی که میخوای بفرستی به یه نفر دیگه، تو میخوای طرف 60 صفحه رو ورق بزنه، واقعا اصلا این کار نمیکنه. اون همین مثلا پورتفولیو تو 10 صفحه اولش رو ورق میزنی، ببین اگر گیرا بود 10 صفحه بعدش هم مثلا چیز میکنه. اون تعداد صفحه برام بیشتر مهمه تا تعداد پروژه. اگر بگیم 30 صفحه، هر پروژه هم بخوایم تو 5 تا صفحه مثلا بررسی چیز بکنیم، توضیح بدیم، همون 5 تا پروژه تعداد مناسبیه، چون صفحه سی وی و کاور و اینجور چیزا هم داری دیگه، فهرست و اینا. در کل 5 تا 4 5 6 نهایتا. بعد مثلا اینطوری هستش که بگیم خود مکگیل میگه که یعنی یه ضوابط خاصی داشته باشه. آره اینجوری بشه. آره زمان ما داشت فکر کنم الانم داره. مثلا میگه که اکثر یعنی 75%، خدای من 50% چیز پورتفولیو باید استدیوهای اصلی شما باشه، پروژه های اصلی شما باشه. یه سری هر دانشگاهی نسبت به خودش یه سری ضوابط داره. من یادم مثلا استرالیا رو داشتم اقدام می‌کردم، اصلا ضوابطش خیلی مشخصا مربوط به صفحه کاور بود که این اطلاعات حتما باید توی صفحه کاورتون باشه، یا مثلا یه همچین چیزایی. اون واقعا باید برید وبسایت دانشگاه رو براش مطالعه بکنید. از هیچ حرفی رو قبول نکنید، چون اصلا عوض میشه. الان من اگه بخوام راجع به مکگیل بگم، حتما یه سری تغییرات داده، شما به حرف من گوش بدید ضرر میکنید. اونو باید خودتون برید مطالعه بکنید. ولی یه سری ضوابط دارن، حتما باید اون ضوابط رعایت بشه. برای فاند و اسکالرشیپ چی کار کردی؟ اول پذیرشتو گرفتی، بعد اونو جدا براش اپلای کردی؟ دانشگاه مختلف پروسش متفاوت بود. من مکگیل رو نه همزمان براش، یعنی خودشون مریت بیست، این که مثلا چقدر شایستگی وجود داره توی مدارکی که فرستادی، نمره هات و اینا، خودشون اختصاص میدادن یه فاندی رو. من فاند پارشال گرفتم برای مکگیل، همه رو کاور نمیکرد. بعد اومدم اینجا، ولی یعنی اون زمانی که من تو پروسه شده اصلا انتظار اینو نداشتم، ولی وقتی اومدم اینجا تازه دیدم که یه سری چیزا هم هست من الان میتونم اقدام بکنم که اتفاقا بیاد همه چیو کاور بکنه، که اون کارو کردم. مثلا من چند تا اسکالرشیپ، من ترم 1 و 2 بود، مثلا 2 تا اسکالرشیپ گرفتم، حدود 15,000 تا هر دوتاش با هم. 2 ترم پیش یه دونه اسکالرشیپ رو اقدام کردم خودشون، نه اونم مریت بیس بود، اونم بهم دادن، مقدارش کمتر بود. و چیزای مختلفی وجود داره که در حین تحصیل هم شما میتونید بهش اقدام بکنید، چه بر اساس شایستگی چه بر اساس نیازتون. چون من یه جا هم مثلا یه نید بیست فکر کنم ریکوست داده بودم که اونم قبول کردن بهم دادن، و دیگه نهایتا تونستم که کاور کنم چیز میزام. و یه سری سورس های دیگه ای هم هست، میدونم شاید مربوط نباشه ولی بچه‌ها خیلی میپرسن. یه سری چیزا رو شما باید اقدام بکنید از طرف دانشگاهه، یه سری چیزا از سمت ارگان‌های خارجیه، یعنی خارج از دانشگاهه، اونا هم اقدام میکنید. اینا رو همه رو از کوردینیتور باید بپرسید که مثلا چیا وجود داره چه. بعد یه سری ورک استادی پروگرام وجود داره که مثلا شما تی ای میشید، آر ای میشید، توی دانشگاه کار میکنید، بهتون پول میدن. این سری چیزی که من اصلا هیچ وقت به گوشم نخورده بود هیچ جا. یه سری سورسایی مثل بانک ها وام خوب میدن، یعنی وامی که مثلا واقعا به دردت میخوره. من خوشبختانه تونستم اونو بگیرم و اصلا روش قبلا نمیدونستم، ولی خب اومد توی پروسه خیلی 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 کمک کرد. و البته نمیشه گفت اسمش وامه ها، لاین آف کردیته، باید برید بخونید راجبش، خیلی چیز جالبیه. و اونم احتمال زیاد بچه‌ها بتونن بگیرن. بچه‌هایی که مثلا نمیتونن فول فاند بگیرن، نگرانن که بقیه رو میخوان چیکار کنن، به این جور چیزا هم فکر کنید، برید بگردید ببینید یه همچین سورسایی هم وجود داره. این فانده که میگی مثلا چقدرشو کلا چقدر هزینه‌های زندگی رو کاور میکنه؟
یا فقط مربوط میشه به شهریه دانشگاه؟ به شهریه دانشگاه که به عنوان یه دانشجوی اینترنشنال، حالا در مقطع مستر حدود هر واحد حدود $1000، اینجوری بهت بگم، که مثلا 15 واحد میشه حدود $15,000 ترمی، و نهایتا این 2 سال کلا میشه $60,000. وقتی سفارت شما باید سال اول رو نشون بدی، یعنی حدود $30,000 حداقل باید تو حسابت داشته باشی برای شهریتونم. خب این چیزی که دانشگاه ازت میخواد و هزینه زندگی و اینا 500-600 تا مثلا ماهیانه خورد و خوراکته، خریدای جانبیته. من خیلی آدم پرخرجی نیستم. وسط صحبتت تو توی خوابگاه میمونی؟ من خونه دارم. من اولین ترمی که اومدم اینجا یه خونه مشترک با 2 نفر از دوستام گرفته بودم که چون من هیچ وقت تجربه زندگی مشترک نداشتم نتونستم، خیلی برام سخت بود. اون زمان اجاره خونم حدود 500 تا 600 تا بود، 500 تا نه فکر کنم. بعد ولی نتونستم بمونم، واقعا سختم بود با 2 نفر دیگه زندگی کردن که من از اونا جدا شدم، اومدم استودیو خودم رو گرفتم. خونم کوچیک‌تره ولی خب برای خودم فقط. الان حدود 1000 تا اینا میدم و یعنی مجموعاً اگر بخواید مثلا با شرایط خودم بهتون بگم 1500 تا ماهی خرجتونه. و اینکه این 1500 تا رو اگر فاند بهتون بدن که کاور میکنه، اگر فاند نمیدن بهتون شما رو خیلی راحت میتونید برید اینجا سر یه کار جنرال و با یه کار جنرال میتونید نه تنها این 1500 تا رو در بیارید بلکه یه سیوینگی هم برای خودتون داشته باشید. و پارت تایم من خودم انجام دادم. من کار جنرال اینجا توی گل فروشی کار کردم، خیلی لذت بردم و پارت تایم کار میکردم، حدود 2500 تا اینا میگرفت ماهیانه و خب خیلی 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 قشنگ بود. یعنی روی اینا هم میتونن حساب کنن، البته اگر اهل کار باشن. بعضیا نمیتونن کار کنن، بعضیا نمیتونن همزمان کار و درس رو انجام بدن، این سختشون میشه. اگر یه همچین شخصیتی دارن میتونن که رو کارشون هم حساب کنن، اونم یه هزینه یعنی یه درآمد جدا خواهد بود و خیلی راحت چیز بشه. ولی مثلا من اشتباهی که کردم سبا اینجوری بهت بگم، مثلا من گفتم حل میشه. اون روزهای اول خیلی برام سخت بود که هنوز اون اسکالرشیپ رو نداشتم، باید از پول خودم از پول ایرانم خرج میکردم که مثلا برسونم. خیلی سختم بود. مثلا بچهای اینجا میرفتن این ور اون ور، نمیدونم کنسرتی، جایی، کافی شاپی، چیزی. بعد مثلا من چیز بودم میگفتم که من همیشه 2 تا 4 تا میکردم، اینا الان این همه خرج چه خبره مثلا با پول ایران. مثلا یه ذهنیتم این شکلی بود. خیلی اذیت شدم، یعنی برگردم عقب یه ذره واقع بینانه تر مثلا نگاه میکنم به قضیه، چون واقعا تاثیر میذاره روی روحیه آدم. ولی خب بعد اینکه کار و اینا رو پیدا میکنی دیگه عشق دنیا رو میکنی دیگه، اصلا نگران هیچی نیست. کار محدودیت ساعتی داره؟ چون مثلا من با یه سری بچه‌ها صحبت کردم، گفتن که ما به فرض توی هفته 20 ساعت میتونیم کار کنیم و همش باید توی دانشگاه باشه. حالا این کار جنرالی که میگی مثلا میتونه یه تایم بیشتر بشه؟ اینجوریه تا اونجایی که من میدونم، اگر قوانینش رو عوض نکرده باشه حتما باید برن بخونن. 20 ساعت به عنوان دانشجوی اینترنشنال 20 ساعت اجازه کار دارن، چه آف کمپس چه آن کمپس. من آف کمپس کار کرده بودم خب و بیرون از دانشگاه بود، بیرون کمپس همون گل فروشیه بود. 20 ساعت اجازه کار داشتم، اونو انجام دادم. ولی بعد درست که همین الان من تو اون شرایطم دیگه آزاده دیگه، من الان فول تایم میتونم که هر کاری که دلم میخواد انجام بدم و قراری که توی یه شرکت معماری کار کنم و آره میتونی، یعنی اجازه کار این شکلی داری. ولی اینا خیلی جدی هن. مثلا من کسایی رو میشناسم که خیلی جدی نگرفتن و مثلا کاری که دلشون میخواست رو انجام دادن، بیشتر از اون ساعت کار کردن، یا مثلا یه زبل بازیایی در آوردن که بعداً به واقعاً ضررشون تمام شد. یعنی همین کارا رو کردن که مثلا اون ویزای 3 ساله بعد از تحصیلی که بهت گفتم، مثلا از 3 سال یا بهشون کلا ندادن یا مثلا کمتر دادن، 1 سال دادن. یعنی خیلی باید یه چیز جدیه. من هیچ وقت مثلا به این جدیت با این مسائل برخورد نکرده بودم تو ایران.
من تو ایران کار نکرده بودم، یعنی کسی که تو شرایط منه لطفاً جدی بگیره. از تجربه دارم با تو صحبت میکنم. ولی خب بچه‌هایی که کار کردن قبلا تو ایران، یعنی این جدیت براشون قبلا به وجود اومده و بهتر بوده براشون انگار مثلا شرایط. جدیت فقط توی کاره؟ میخوام ببینم حال و هوای خود شهر یا شهر خیلی قشنگه. اینجا که من هستم فوق العاده است. ببین مثلا تورنتو خیلی شلوغه، شلوغی تهران اونجوری. و خب من تهران رو برای زندگی اصلا نمیپسندم. خیلی شهر قشنگه، اتفاقات خیلی قشنگی میفته، دقیقا همونجوری که تورنتو هست، کلی اتفاقات زیاد داره ولی خیلی شلوغه. ولی اینجا مونترال خیلی مقیاسش کوچیک‌تره، به شدت دایورسیتی زیادی داره. من الان اینجا از هر جای دنیا بگی من یه رفیق دارم، یعنی اونقدر آدمای مختلف هستن و اینا. خیلی کامیونیتی خیلی قشنگه. خود شهر مونترال اصلا به فستیوالاش معروفه. بستگی داره چیه مثلا برات مهم باشه. مثلا من خود فرهنگ فرانسوی رو دوست دارم. اینجا زبانش فرانسویه. بچه‌هایی که میخوان بیان اینجا، چند تا دانشگاه داره اینجا، حتما سرمایه گذاری بکنید روی زبان فرانسوی. من نکرده بودم، اومدم اینجا کلی طول کشید یاد گرفتم، ولی سخت بود برام. اون سرمایه گذاری رو انجام بدید بیاید اینجا، مطمئن بشید پشیمون نمیشید. اینجا چون زبانش فرانسویه، کسایی که ضعیف‌ترن نمیتونن فرانسوی رو اینتگریت کنن، اونا میرن تورنتو، اونا میرن ونکوور که شهرهای شلوغ‌تر و گرون‌ترین. ولی اونایی که فرانسوی رو بلدن میمونن اینجا. خیلی با آدمای نیتیو مونترال و کبک و کانادا خیلی سر و کار دارم. خیلی من میپسندم این کالچر رو. و اگر مثلا میگم من چون از تبریز میام دیگه، کوه و اینا داریم، ما اصلا نداشته باشیم نمیشه. مثلا تورنتو یه شهر فلته. مثلا برای من خیلی فاکتور مهمی بود که اصلا این مثلا شهر هیچ تپه نداره، کوه نداره، هیچ کاری نمیشه کرد، میتونیم. ولی خب اینجا هم آب داریم، هم چیز داریم وسط شهرمون، دقیقاً چسبیده به دانشگاه یه دونه کوه کوچولو داریم. برام خیلی مهمه. گفتم مثلا فرهنگ فرانسویش مهمه، مقیاسش کوچیکه، خیلی قشنگه، سیستم ترانسپورتیشنش خیلی خوبه، خیلی خوبه. تورنتو تقریبا هیچ در مقابل مونترال هیچیه. و برای کسی که چرا این فاکتور مهمیه، چون تو میای اولش ماشین نداری، چون تو میای خسته ای، تو باید اینجور چیزا برات فراهم باشه که ذهنت بتونه آزاد بمونه. و از لحاظ کامیونیتی ایرانیان هم خیلی قویه، کلی اتفاقای ایرانی میفته اینجا. چیزه تو قبل از اینکه بری با کسی صحبت کرده بودی؟ مثلا همین اطلاعاتی که میگی که حالا طبیعتش چجوریه، مردمش چجوریه و اینا، یا رفتی مواجه شدی باش؟ من هیچی نداشتم راستش. مثلا من اولین کسی بودم که از خانواده‌مون زد بیرون، از خانواده بزرگمون ها. یعنی مثلا ما نداشتیم کسی که بره، رفته بودن نمونده بودن، درس خونده بودن برگشته بودن، اینجوری بودن. و من کسی رو نداشتم کمکم کنه. رفیق و دوست آشنام اونجوری نبود، یعنی نتونسته بودم به من کمک کنن. من اومدم اینجا، من خودم مطالعه‌ام خیلی کم بود، یعنی باورت نمیشه من رسیدم اینجا فهمیدم که زبان اینجا فرانسویه، من نمیدونستم. و الان برای من راحته ها گفتنش. خیلی خیلی استرس داد بهم که من چیکار میخوام بکنم. با بچهای همکلاسی نمیتونستم حرف بزنم، نمیتونستم کامیونیکیت کنم. تو فکر کن بیای تبریز همه ترکی حرف میزنن دیگه، تو اصلا بلد نباشی میمونی، چیکار میخوای بکنی؟ یه خرید ساده هم نمیتونی انجام بدی، همیشه اکسکلود میشی از جمعایی که وجود داره. و این اتفاق داشت برای من میافتاد. بعدش هم که مسئله کار بود که باید حتما بهش میپرداختم دیگه، شروع کردم به یاد گرفتن زبانش. چون مونترال نسبت به ونکوور و تورنتو خیلی شهر ارزونتری هم هست. و خب با همه این فاکتوراش که من دوستش داشتم میخواستم بمونم دیگه، مجبور بودم فرانسوی رو یاد بگیرم که اونو یاد گرفتم. اومدم اینجا خیلی چیزا رو خودم تجربه کردم، من خودم اشتباه کردم یاد گرفتم. این روش هم جواب میده، ولی پدرتون در میاد. بهتره که یه نفر داشته باشید که مثلا باهاش صحبت کنید، ببینید مثلا اون چی میگه. من دوستی داشتم که تا مارک برنجی که اینجا میفروشن رو میدونست و برای من اون اطلاعات به درد نخوری بود که من چرا باید بدونم.
ولی خب کسایی بودن که اینجوری با برنامه‌ریزی قشنگ و دقیق اومده بودن. گفتی که دایورسیتیش خیلی زیاده، بچهای اینترنشنال خیلی زیادن توی دانشگاهتون؟ مکیل خیلی اینترنشنال زیاد داره، ولی دپارتمان ما معماریا ببین تنها ایرانیش منم، 2 نفر ترکیه‌ای داشتیم، بیشترشون فرانسوی هن یا مثلا از جاهایی که زبانشون فرانسوی، مثل الجزایر و اینا یا مراکش. البته خیلی نداریم ما، مثلا کلا میتونم بگم مثلا شاید 70-80% همون کانادایی‌ها و خود اینجایی‌ها. ما تو معماری زیاد دایورسیتی زیادی نداریم، ولی همینو مثلا بریم تو دانشگاه کنکوردیا اینجا تو مونترال بررسی بکنیم، ایرانی به شدت زیاد داره و از کل ملیت داره دیگه، چون اکسپتنس ریتش خب با مکیل فرق داره، دایورسیتیش هم فرق داره. ولی خود شهر رو من داشتم میگفتم بیشتر که شهر مثلا خیلی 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 از آدمای مختلف وجود داره توش. دانشگاهتون اینطوریه که کمپسش از همدیگه جداست؟ 2 تا کمپس داریم کلا، یک کمپس داونتاونه، یک کمپس هم اونوره که من هیچ وقت نرفتم، یعنی هیچ به دردمون نخورد. ولی کمپس داونتاون که اکثر چیزا اینجا هن، مثلا انجینیرینگ، پزشکی و اینا، یعنی یه محدوده داونتاونه که چیزه ساختمونای مکیل اونجا هستن، ولی ساختمون معماری ما الان مثلا تو کمپس دقیقاً چسبیده به فاکولتی انجینیرینگ، اصلا راه دارن به هم دیگه، ولی ساختمونش دیگه جدا و مشخصه دیگه. ساختمون قدیمیه، حتما برید توی گوگل ارث مثلا بیاید توی خیابوناش بگردید، خیلی حس قشنگی میده و خب در دسترس دیگه اون دیتا خوبه که اون دیدو بهتون بده. جالبی که حالا من داشتم میگشتم توی پیجت و دیدم که یه سری نمایشگاه فکر میکنم گذاشتم برای کارهای، حالا نمیدونم چه کاریه، مثلا کارهای پایان ترمتونه یا چه جوریه، و اینو فکر میکنم خود دانشکده‌تون انجام میده هر ترمه. یعنی ببین آره ما نه دانشکده که ببین ما یه انجمن داریم، انجمن دانش یعنی خود دانشجو دارن ادارهش میکنن، یه چیز خیلی جدیه، اصلا قابل مقایسه با ایران نیست. برای خودش صاحب نظر تحت تاثیر قرار میده تصمیمات دانشگاه رو، بر خودش پرزیدنت داره، نمیدونم کلی آدم هست توش، کلی کار میکنن و خیلی زحمت میکشن. این اسمش گسه، برای دانشجویان ارشد اسمش گسه. این گسه میاد مثلا چیز میکنه، همین نمایشگاه ها رو که اسکول واید اکسیبیشن میگیم بهش، اینا رو مثلا هماهنگیاشون انجام میده. ما رو مثلا یعنی کلاسمون تصمیم گرفتیم بریم یه کابینی برای تعطیلات زمستون، اون هماهنگش با گاسا بود. بعد کلی کار انجام میده. آره مثلا این نمایشگاه هم که هر ترم معمولا دیگه بچه‌ها همون چیزه خودش به طور داوطلب همه هماهنگی‌هاش و کاراشو انجام میده. بچه‌ها که تحویلاشون رو دادن جمع میشه کارا، مخصوصا برای پروژه های ارشد که دیگه خیلی مهمه دیگه. ببین دکترها خیلی تعدادشون کمه، یعنی نمیشه از توشون مثلا نمایشگاه در آورد. الان برای دانشگاه پررنگ ترین مقطع ارشده، چون کارا به اندازه کافی چیزه پختن، تعداد زیاده، یه نمایشگاه خیلی خوب میده به آدم. بعد به خاطر همین هر ترم اینو تکرار میکنن. الان ما هم این ترم داریمش، از 1 می قراره به مدت فکر کنم 1 ماه نمایشگاه داشته باشیم که هر کسی 2 تا پنل بزرگ داره، هر چی میخواد میتونه چیز کنه، بزنه به اون پنلا، یا مثلا اگر تلویزیون میخوای، اسکرین اضافه میخوای، تیبل میخوای یا هر چیز دیگه میخوای، میتونی ریکوست بدی بر اساس پروژه‌ت. چون بعضی از پروژه ها چیزن مقیاس 1:1 درست کردن مدلشونو و برای مقیاس 1:1 دیگه فقط یه اتاق میخوان خودشون برای خودشون، یعنی اینا رو همه صحبت میکنن، هماهنگی‌ها رو انجام میدن و اون چیز انجام میشه. و همه پروژه هم توی یه بوکلت چاپ میشه که من هنوز نداشتمش، احتمالاً ندیدی، که خیلی حس خوبیه. نمیدونم خیلی کانفیدنس بچه‌ها رو میبره بالا. فکر کنم مثلا مهمونا میان ورق میزنن پروژه تو هم تو اون کتاب هست، خیلی قشنگه.
و بر اساس همه پرزنتیشن ها و اینا قرار بهت اوارد بدن دوباره، همون اسکالرشیپ ها، همون اوارد ها، همه چیز هست دوباره. و از بیرون مهمونینا میارن. هر کدوم از این نمایشگاه هم یه نتورکینگ ایونت دیگه. مثلا از شرکت های معروف شهر آدما میان، بعد با من دانشجو صحبت میکنه، کارمو میبینه، خوشش میاد، منم دنبال کار میگردم، باهاش صحبت میکنم، کار رو میگیرم، میرم سر کار. اینجوری میشه. مثلا خودم کارمو اینجوری گرفتم. و خب ببین چیزی که ما اصلا بلد نیستیم، من به خدا خیلی زمان بردنم یاد بگیرم اینو که چطوری با آدما صحبت کنم، شورت تاک داشته باشم، چطوری پیچ کنم خودمو. مثلا خیلی برگردم رو این اسکیلام تمرین میکنم. من بهتون تضمین میدم الان بچه‌هایی که میخوان بیان همشون تمام نرم افزارا رو بلدن، اونقدر نرم افزار بلدن که اینجا اصلا اینجوری بلد نیست. ولی خب ما تو خیلی چیزای دیگه ضعیفیم دیگه، اونا رو باید بیشتر مثلا ایمپروو کنیم. اگر اونا رو بتونیم این کارو انجام بدیم خیلی خوبه، چون به شدت اینجا مثلا به شدت این فرصت ها رو در اختیار آدم قرار میده، حیفه که استفاده نکنه، حیفه واقعا. اگه اوکی باشی من آیدی تو هم بذارم که بچه ها اگه سوالی چیزی داشتن بپرسن ازت. حتما عزیزم، حتما. من بیشتر تو اینستاگرام فعالم، گفتم بهت من یوتیوب ندارم. اگر بچه ها سوالی داشتن من اینو میگم چون داریم به فصل این اپلای ها اینا دیگه نزدیک میشیم، اولش حالا بریم با ایتالیا شروع کنیم و اینجور جاها، بعد مثلا بریم آمریکا اینا. اگر تو پروسه بستن پورتفولیو هستن بچه ها، خیلی میتونن رو کمک من حساب بکنن، حالا یا با دوره هایی که دارن یا با جلسه های کرکسیون 1 به 1 که برگزار میکنم. نتایجش خیلی خیلی درخشان بوده، بچه خیلی راضی بودن ازش و پذیرش ها رو تو پیج میذارم، حتی برم ببینن نمونه ها رو تو پیج. من یه سایت ایشو دارم که به بچه ها مطمئنم خیلی کمک میکنه، که تمام پورتفولیو هایی که ما بستیم بچه خودشون بستن تو اون سایت ایشو هست، کلی نمونه است دیگه. الان نمونه اوپن سورس، شما برید مثلا ببینید، مقایسه کنید، ببینید که چی برای عرضه دارید، چیکار باید بکنید، چقدر این هست بکنید، بقیه دارن چیکار میکنن. خیلی مقایسه میتونه مفیدی باشه حالا اگر به درد بخوره. یه چیز کلی که بچه‌ها با حداقل مارکت مگل میخواستن آشنا بشن، یه کلیتی دستشون اومده. باز خودت اگه فکر میکنی چیز جالب و باحالی هستش که باهاش درگیر بودی، میتونیم راجع به اون صحبت کنیم. نتورک، من چون خودم خیلی واقعا ایمپرس شدم با این قضیه. ببین نتورکتون رو حفظ کنید. الان من و تو که داریم با هم صحبت میکنیم سبا، یه نتورک خیلی قشنگیه. پس فردا اگر من کمکی خواستم میدونم که میتونم از تو رو تو حساب کنم، تو هم همینطور. و چه با بچه های ایرانی چه با بچه خارجی، یعنی اون بالانسه رو باید داشته باشید. بعضی ها میان اینجا و خیلی توی کامیونیتی ایرانی ها میمونن، بعضی هم کلن دیتچ میشن از کامیونیتی ایرانی ها و این خیلی هر دوتاش یه ذره خوب نیست. میدونی این خوبه که بالانس داشته باشی، تو بتونی مثلا یه ذره از خودتون نشون بدی، فرهنگ خودتون نشون بدی، یه ذره از اونا بگیری و این کلی در برات باز خواهد کرد، چون راحت ترین مرحله مهاجرت همین پذیرش تحصیل گرفتن و اومدن و درس خوندنشه. این راحت ترین بخش کاره و همه چیز بعدش شروع میشه. تو به محض اینکه درست تموم شد و باید بیفتی دنبال کار و طول میکشه. ببین من خدا رو شکر من خیلی خوش شانس بودم که مثلا کارم رو دارم بلافاصله بعد درسم شروع میکنم. خیلی ها رو میشناسم که این فرصت رو ندارن و شاید ماها سالهاست منتظرن که کار پیدا کنن. اونم به خاطر اینکه یه ذره شاید اولشون نتورکینگ رو جدی نگرفتن، یعنی شاید اگر اونو انجام میدادن به موقعش انجام میدادن. بعضیا میان دانشگاه چون اینجا آزاده دیگه، میدونی مثلا من میتونستم همه پروژه چیزمو پایان ناممو از تو خونه انجام بدم، لازم نبود برم دانشگاه. اینجوریه سیستمش. فقط با کرکسیونایی که با استادم داشتم باید مثلا میرفتم بهش نشون میدادم، حتی اونم میتونستم آنلاین انجام بدم. ولی خب این به من ضربه میزد اگه این کارو میکردم، چون میرم با تو دانشگاه با چند نفر آشنا میشم، باهاشون رابطه دوستی میسازم، میریم میایم، پس فردا بچه‌ها اینجوری کار پیدا میکنن. سبا کار میکنه، نسیم دنبال کاره،
بهش میگه که من دارم دنبال کار میگردم، اگه تو شرکتتون کسی رو میخواستید بهم بگو. ولی من نمیتونم اینو به یه غریبه بگم، حتما باید با طرف دوست باشم که بتونم این درخواست ازش داشته باشم. اونو اگر حفظ کنن همه چیزشون درست خواهد بود، همه چیزشون. و من چون آخرین حرفم باشه، من چون لیسانس که بودم خیلی، حالا من اصطلاح کبکیشو استفاده میکنم، من خیلی لیورسک بودم اگر اشتباه نکنم. بچه ها سرچ کنن فارسیشو بگم چیزه. و خیلی درگیر درس و اینا بودم، خیلی رفت آمد نداشتم با بچه ها، هم کلاسیان بچه ها غیر بومی ها میرفتم میگشتن عشق و حال اینا، من تو کتاب و درس و اینا بودم، به شدت ضعیف بودم و خواستم که اونو جبران کنم. خیلی چیزا یاد گرفتم و کامیونیتی خوبی دارم. اگر اونو فوکس بکنن من میتونم تضمین کنم که یک مهاجرت آروم و بی‌دردی خواهند داشت، وگرنه سخت میگذره، سخت.